من اصولاً ذهنی کار میکنم. من خیلی به طبیعت، یعنی مثلا مدل بشونم از روش کار کنم یا حتی عکس بگیرم کار، خیلی الان این کارو میکنن، عکس میگیرن از روی عکس شروع میکنن کار کردن. من این کار نمیکنم، من کاملا ذهنی. همه موضوع یه جور نمیاد به ذهنم. مثلا من یه دونه از همین کلیپ های اروپایی داشتم از اون میدیدم، این صحنه تو اون بود و یه دفعه منو برد به یه ماجرایی که اصلا ربطی به اون موسیقی و اینام نداشت. سریع چون خیلی هم قوی اومد تو ذهن من، مستقیم کار کردم رو بوم. یعنی اصلا نه طراحی نه چیزی، مستقیم با رنگ و قلم و رفتم رو بوم کار کردم. من فکر کردم که چجوری این شکست رو تو عشق من میتونم نشون بدم، که عشقای امروزی همه به شکست میانجامه. خب تو کادر مربعم که قرار بوده یه تعادلی باشه، یه بی تعادلی ایجاد کردم، یعنی کادر رو شکستم. و حالا فیگورایی که تو ذهن من بود و آدمی دیده بودم که منو به فکر کشیدن یه همچین فیگورایی انداخت، اونو شروع کردم روش فکر کردن که زنی رو که کشیدم اول بدن رخ بود، بعد پوشوندمش و آخرش ماسک بهش زدم، برای اینکه این آدم نمیخواست خودش باشه، متوجه، میخواست تغییر بده. مثل همه میگم جراحی پلاستیک و چیزایی که الان هست، گوشو تیز میکنن و خالکوبی و اینا میکنن، و یه مقدار سقوط رو میخواستم نشون بدم که تو فیگور زنه اینو نشون دادم. لنگ کفش قرمز برای من جفتی که تنها مونده، خیلی معنی داره. گردنبندی که پاره شده، باز اینو تو یک کلیپ من دیدم، متوجه، اینا چیزایی که در روزمره من باشو سر کار دارم. اون فیگوری که الان میبینی که تنها فیگوریه که من از مدل کار کردم، یعنی یه عکسی داشتم ازش کار کردم، یکی از همین خواننده های اروپاییه که میخواستم این حالت اعتیاد و مثلا از خود بی خود شدن و اینا رو تو این فیگور نشون بدم و داره انگار حل میشه توی اون دودی که حالا سیگاری که دودشه یا هر چیزی، و این خالکوبیا که باز میخواد فرار کنه از آدم بودنش. مثلا یه جایی من اینطوری شکست رو تو عشق نشون میدم، یه جایی توی اون کاری که تو اون نمایشگاه قبلی همین لیلی و مجنون بود، باز شکست رو یه جور دیگه، البته تو کادر ایجاد کردم، بالا پایین کردم، ولی تیکه پاره کردن پالت هم بهش اضافه کردم. بستگی داره چجوری اون ایده به ذهن من اومده باشه. گاهی وقتا یه اتود میکنم، بعد شروع میکنم به کار. گاهی وقتا بعضی وقتا اینقدر موضوع برای من حساسه که باید مستقیم برم رو بوم کار کنم، برای اینکه هر طراحی قبل از اون از احساسات من کم میکنه. اینکه مستقیم باید حمله کنم به بوم تا اون چیزی که میخوام به دست بیارم. این مسئله تمام کردن کار خیلی مهمه. چند سال پیش من میتونستم شب تا صبح یه کار تموم کنم و بذارمش کنار بره تو نمایشگاه، ولی الان با همونطور به مرور زمان که گذشته من حساس تر شدم. یعنی تا اون کار کاملا منو جذب نکنه نمیتونم فکر کنم تموم شده. مدام با این ور میرم، با بلند و کوتاش میکنم، میچرخونمش تا به اون ترکیب بندی که دوست دارم برسه و اون حس رو منتقل کنم.
اون جایی که فکر کنم هر تیکه از کارم حذف کنم صدمه میبینه و اگر چیزی اضافه کنم با صدمه میبینه، همونجا باید قطعش کنم و سخت‌ترین موقع است برای من، چون اون هیجان اولیه رفتی جلو کار کردی، حالا میخوای رو ترکیب بندی و اون عناصر بصری کار کنی دیگه، سخت میشه، کار طولانی ممکنه بعضی وقتا خیلی بشه. بعضی وقتام شده که من یک کاری رو دارم انجام میدم ولی به یه جایی میرسم که احساس کنم دیگه نمیتونم روش کار کنم، میذارم کنار، چند ماه میمونه و بعد از اون دوباره میارمش و دوباره روش کار میکنم و به یه جایی میرسونمش. گاهی وقتا اصلا میپوشونمش، انقدر روی اون کار میکنم که اون چیزی که اول شروع کردم از بین رفته دیگه. خیلی وقتها من به این فکر کردم که حالا تصمیم بگیرم اینطوری پیش برم و مثلا حالا کلاژ کار کنم، حالا مثلا یه سری آدمایی در بند کشیده مثلا کار، ولی هیچ وقت اون کار نکردم. وقتی که پیش خودم میشنم فکر میکنم حالا این کارو بکنم، نه، این خود به خود پیش میاد، اصلا چیزی نیست که از قبل تصمیم بگیری، خود به خود پیش میاد. و در حین کار مثلا کارهای من فضاهای بسته‌ای داشت، یعنی جای نفس نداشت. حالا من اخیراً فضاهای یعنی از خود بوم استفاده میکنم، فضاهای روشن رو میارم تو کارم و جای نفس میذارم. پس از فضای منفی از تازگی بیشتر استفاده میکنم. وقتی خیلی هیجان زدم کار میکنم و حرکت من تو کارام هست، حرکت قلم، حرکت انگار، یعنی این خوابم میبینم که فیگورا شروع کردن به حرکت کردن، اینو سعی میکنم یه ریتمی به این فیگورام، به خطام بدم که انگار همش در حال تغییره. من نمیسابم کارم، دوست ندارم، هر کسی یه جوری دوست داره، من دوستم ضرب قلمم باقی بمونه، مثل همونقدر که دستخط آدمایی که دوستشون دارم نگه میدارم، برام خیلی ارزش دارن. اون حسی که اون آدم داشته، قلمی که گرفته نوشته، واسه من با ارزشه. پس فکر میکنم بهتره که ضرب قلمامو نگه دارم توی کارم.